درود بر شما دوستان عزیز. من محمد لامعی هستم و میخوام امروز شما رو با یکی از تأثیرگذارترین کتاب‌های تاریخ موفقیت و ثروت همراه کنم. بیاندیشید و ثروتمند شوید. نوشته ناپل اون هیل. کتابی که بیش از 80 سال از عمرش میگذره اما همچنان الهام بخش میلیون ها نفر در سراسر دنیاست. این کتاب فقط درباره پول نیست، بلکه درباره قدرت ذهن، باورها و نگرشی است که میتونه زندگی ما رو دگرگون کنه. همراه من باشید تا قدم به قدم وارد دنیای شگفت‌انگیز ایده ها و قوانین موفقیت بشیم و ببینیم چطور میتونیم با تغییر طرز فکر مسیر زندگی خودمون رو به سمت ثروت، شادی و آزادی واقعی هدایت کنیم. در ذهن شما چه می‌گذرد؟ جایی در مغز شما بذرهای موفقیت خفته‌اند و حال آنکه اگر این بذرها را فعال کنید شما را به اوج می‌رسانند. شما را به جایی می‌رسانند که هرگز فکرش را هم نمی‌کنید. درست به همان شکل که استاد موسیقی می‌تواند با سیم‌های ویولون زیباترین آهنگ‌ها را بسراید، شما هم می‌توانید نبوغی را که در ذهن شما خفته است بیدار کنید و از آن برای رسیدن به هر هدفی که دارید استفاده نمایید. ابراهام لینکلن در اغلب اقداماتش شکست خورد تا اینکه سنش از 40 سال گذشت. تا این زمان او هیچ به تمام معنا بود، تا اینکه به تجربه بزرگی دست زد. نبوغ خفته ذهنش را بیدار کرد و به یکی از برجسته ترین شخصیت های تاریخ جهان تبدیل شد. این تجربه از نیروی ایمان و عشق و علاقهش به یک زن بود و آن زن از آن او شد. تنها زنی که او را به راستی دوست داشت نصیبش شد. حقیقت مسلمی است که احساس عشق در ارتباط نزدیک با آن چیزی است که ایمان نامیده می شود. من در بررسی هایم به این نتیجه رسیدم که در پیروزی تمام افراد برجسته و موفق دنیا عشقی وجود داشته است. اگر مدرکی درباره قدرت ایمان می خواهید، داستان موفقیت مردان و زنانی را که از این مهم استفاده کرده اند مطالعه کنید. جوهر تعالیم و موفقیت‌های عیسی مسیح چیزی بیشتر یا کمتر از ایمان نبود. اگر قرار باشد پدیده‌ای به نام اعجاز وجود داشته باشد، از طریق احساسی از ذهن که آن را ایمان می‌شناسیم ایجاد می‌شود. اجازه بدهید از قدرت ایمانی که یکی از بزرگترین نوابغ تاریخ یعنی ماهاتما گاندی از آن برخوردار بود حرف بزنیم. ایمان در گاندی کاری در حد اعجاز صورت داد. او در مقایسه با همه همعصران خود از قدرت بالقوه بیشتری برخوردار بود و این در شرایطی بود که او از مبانی ظاهری قدرت مانند پول، ابزار جنگی، سرباز و جنگ افزار بهره‌ای نداشت. او نه پول داشت، نه خانه و نه لباس، اما قدرت داشت. چگونه به این قدرت رسید؟ او این قدرت را با اصل ایمان به دست آورد. او توانست ایمان را در ذهن 200 میلیون انسان بکارد. او توانست 200 میلیون انسان را بسیج کند. کدام نیروی دیگری می توانست چنین کاری صورت دهد؟ نقطه نظری که به عافیت انجامید. به دلیل نیاز به ایمان و همکاری در زمینه کسب و کار صنعت، جالب است که تأثیر آن را در میان صنعتگران و کسانی که به موفقیت‌های بزرگ دست یافته‌اند بررسی کنیم. آنچه می‌خواهم برایتان تعریف کنم ماجرای قدیمی و مربوط به سال 1900 است.
زمانی که شرکت فولاد ایالات متحده شکل گرفت. هنگام مطالعه این سرگذشت واقعیات مهم را در نظر بگیرید، ببینید چگونه نقطه نظرها و عقاید به موقعیت‌های عظیم منتهی شدند. اگر شما هم از جمله کسانی هستید که نمیدانید موفقیت‌های بزرگ چگونه ایجاد می‌شوند، حکایت شرکت فولاد آمریکا به بسیاری از سوالات شما جواب می‌دهد. اگر به موضوع بیاندیشید و ثروتمند شوید تردید دارید، این حکایت جای هر گونه ابهامی را از بین میبرد، زیرا می توانید در حکایت شکلگیری شرکت فولاد آمریکا بسیاری از اصول مندرج در این کتاب را بیابید. بخش مهمی از این ماجرا را جان لوول در نیویورک تلگراف شرح داده است که با اجازه او در اینجا به شمه از آن اشاره می کنم. سخنرانی شام برای 1,000,000,000 $. وقتی در شب 12 دسامبر 1900 حدود 80 نفر از ثروتمندان آمریکا در تالار یکی از دانشگاه‌ها در خیابان پنجم نیویورک دور هم جمع شدند تا به سخنان مردی که از ناحیه غرب آمده بود گوش فرادهند، کمتر کسی از حاضرین در جلسه گمان می‌کرد که شاهد بزرگترین اعجاز صنعت در آمریکا خواهد بود. ادوارد سیمونز و چارلز استوارت که به شدت تحت تأثیر مهمان نوازی چارلز شواب در خلال بازدید از پیتزبورگ بودند، ضیافت شامی ترتیب داده بودند تا این شخصیت برجسته 38 ساله در صنعت فولاد را به انجمن بانکداران شرق معرفی کنند. اما آنها انتظار نداشتند که او گرد همایی را به هم بریزد. در واقع آنها به چارلز شواب گفته بودند که ممکن است ثروتمندان نیویورکی آنقدرها از سخنرانی او استقبال نکنند و اگر می‌خواهد حوصله فولادمردان و صاحبان ثروت منطقه شرق را سر نبرد، بهتر است به یک سخنرانی 15 تا 20 دقیقه‌ای اکتفا کند، سنگین و متین حرف بزند و حرفش را تمام کند. حتی جان پیرپوینت مورگان که در سمت راست شواب نشسته بود قصد داشت دقایقی بنشیند که خودی نشان داده باشد، چند کلمه‌ای بگوید و مجلس را ترک کند. جراید در رسانه‌های گروهی هم به قدری موضوع را دست کم گرفتند که کلمه‌ای در این زمینه ننوشتند. در این شرایط دو میزبان و میهمانان عالی مقام آنها به صرف شام مشغول شدند. بحث و گفتگوی چندانی در جریان نبود و اگر بود خلاصه و اجماع‌گونه بود. تنها معدودی از بانکداران و صاحبان ثروت قبلا شواب را ملاقات کرده بودند. در واقع موفقیت‌های شغلی شواب مربوط به سواحل مونونوگاهلا بود و کسی از جمع حضار او را به خوبی نمی شناخت. اما قبل از اتمام برنامه شرکت کنندگان و از جمله آنها ارباب پول و ثروت آمریکا آقای مورگان نظرشان تغییر کرده بود. نطفه یک کودک 1,000,000,000 به نام شرکت فولاد آمریکا بسته شده بود. جای تأسف است که سخنرانی پس از صرف شام چارلی شواب را کسی ضبط نکرد، اما این احتمال هم وجود دارد که سخنرانی او لحن دوستانه داشت، از دستور زبان بی بهره بود. اصولاً چارلی شواب به اینکه در صحبت قواعد دستور زبان را رعایت کند بی‌اعتنا بود. سخنان او اغلب با لطیفه و مزاح همراه بود، اما میتوان حدس زد روی اشخاصی که روی هم صاحب 5,000,000,000 $ ثروت بودند و در ضیافت حضور داشتند اثری به سزا داشت. وقتی سخنرانی تمام شد حضار هنوز تحت تأثیر آن بودند. با آنکه آقای شواب 90 دقیقه حرف زده بود، آقای مورگان سخنران جلسه را به گوشه‌ای کشید تا در فاصله کمی
دورتر از صندلی هایی که مدتی طولانی روی آن نشسته بود، مدت 1 ساعت دیگر با او خصوصی حرف بزند. شخصیت آقای شواب اعجازگونه همه را میخکوب کرده بود. اما نکته مهمتر در سخنرانی او برنامه کامل و تمام عیاری بود که او برای اطلاع هرچه بیشتر فولاد ارائه داده بود. قبل از آن تراست های متعددی در زمینه های مختلف شکل گرفته بود که از جمله میتوان به تراست های بیسکویت، کابل، شکر، لاستیک، ویسکی، نفت اشاره کرد. جان گیتز قمارباز بارها در این زمینه اصرار ورزیده بود، اما مورگان به او اطمینان نداشت. بیل و جیم مور صاحبان نام در بازار اوراق بهادار و آقای مورگان در این زمینه اصرار کرده بودند و ناموفق مانده بودند. آلبرت گری وکیل مقدس نمای کشور پادرمیانی کرده و او هم به جایی نرسیده بود، اما سخنرانی آقای شواب موضوع متفاوتی بود که آقای مورگان را تکان داد. مورگان در اندیشه سرمایه گذاری جسارت آمیز در امر فولاد فرو رفت. قبلا تحت تأثیر اقدامات جان گیتز بسیاری از سرمایه‌داران کوچک و بزرگ آمریکا و با همراهی مورگان شرکت فولاد آمریکا تأسیس شده بود. اما در جوار تراست غول‌پیکر اندرو کارنگی، تراستی که صاحبان آن را 53 تن از ثروتمندان به نام آمریکا تشکیل می‌دادند، سایر شرکت‌ها حرفی برای گفتن نداشتند. ممکن بود که بسیاری از ثروتمندان آمریکایی بخواهند تشکیلاتی عظیم به راه بیاندازند، اما این تشکیلات هر اندازه بزرگ میشد هرگز به پای تشکیلات اندرو کارنگی نمی رسید و این مطلبی بود که مورگان بیش از همه از آن اطلاع داشت. اسکات استثنایی هم این را به خوبی می دانست. او مدتها ابتدا با مسرت و بعد با دلخوری شاهد و ناظر آن بود که شرکت‌های کوچکتر مورگان بازار او را مورد تاخت و تاز قرار می‌دهند. وقتی فعالیت‌ها بیش از حد جسارت‌آمیز شدند، مشرب کارنگی به خشم مبدل شد و در صدد اقدام تلافی جویانه برآمد. از کارخانه‌های فولادسازی و ذوب فلز رقبایش نسخه برداری کرد. تا این زمان او به تولید کابل، لوله و یا ورقه های آهن علاقه نشان نداده بود. به جای آن به شرکت های تولید کننده این فراورده ها فولاد خام می فروخت تا آنها از این فولاد به هر شکلی که می خواهند استفاده کنند. حالا در شرایط پیشنهادات شواب او تصمیم گرفت که رقبای خود را در سینه دیوار قرار دهد. آقای مورگان با شنیدن سخنرانی چارلز شواب پاسخی برای نظرات مجهول خود پیدا کرد. ایجاد تراست بدون کارنگی، این غول‌ترین مرد اقتصاد آمریکا، اصولاً تراست نبود. سخنرانی چارلز شواب در شب 12 دسامبر 1900 نوید آن را میداد که شاید بتوان کارنگی را به زیر چتر مورگان کشاند. او درباره آینده فولاد حرف زد. از سازمانبندی دوباره برای رسیدن به کارایی بیشتر سخن گفت. از تخصص حرف زد. گفت که کارخانه‌های فولادسازی فاقد کارایی را رها کنند و به ایجاد واحدهای کارآمد بپردازند. از صرفه‌جویی و اقتصادی کردن فعالیت‌ها در صنعت فولاد حرف زد. به صرفه‌جویی در هزینه‌های بالای سری اشاره کرد. از تصرف بازارهای خارجی سخن گفت. از همه اینها مهمتر، او به سارقین و راهزنانی اشاره کرد که قصد دارند با انحصاری کردن فعالیت‌ها قیمت‌ها را افزایش دهند و از این رهگذر سودی کلان به جیب بزنند. آقای شواب این فعالیت‌ها را محکوم کرد. گفت که نتیجه کار سودجویان محدود کردن بازاری است که همه به توسعه و گسترش آن نیاز دارند. او گفت با کاهش هزینه تولید فولاد، گشایش عظیم در بازار ایجاد می شود.
فولاد در بازار مصرف بسیار بزرگتری دارد. فولاد می تواند بخش مهمی از بازار و تجارت جهانی را به خود اختصاص دهد. آقای شواب بی آنکه بداند یکی از بانیان مزایای تولید به مقدار انبوه بود. با این حساب ضیافت شام در تالار باشگاه دانشگاه به پایان رسید. مورگان به منزلش رفت تا به پیشنهادات جالب آقای شواب فکر کند. شواب هم به پیترزبورگ بازگشت تا صنعت فولاد متعلق به کارنگی را اداره کند. گری و دیگران هم به دیار خود رفتند و چشم انتظار تحولات بعدی باقی ماندند. اما انتظارشان دیری نپایید. آقای مورگان بعد از یک هفته بررسی نظریات شواب را حذف کرد. وقتی فهمید که در جریان این تحول ضرری متوجه او نیست، با آقای شواب تماس گرفت. حالا او باید ناز آقای شواب را میکشید. آقای شواب به مورگان اطلاع داد که ممکن است کارنگی هرگز حاضر نشود با سلطان وال استریت وارد مذاکره شود. آقای گیتس پادرمیانی کرد و به آقای شواب گفت که او بر حسب اتفاق به هتل بلو در فیلادلفیا برود و آقای مورگان هم ممکن است بر حسب اتفاق آنجا باشد. اما وقتی آقای شواب وارد هتل شد، آقای مورگان در منزلش در نیویورک در بستر بیماری بود. آقای شواب به نیویورک رفت و روانه منزل آقای مورگان شد. اکنون بسیاری از صاحب نظران معتقدند که زمین ساز همه این صحنه ها اندرو کارنگی بوده است. آن مهمانی شام، آن سخنرانی پرشور، آن همایش یکشنبه شب میان آقای شواب و سلطان پول و ثروت، همه را آقای اسکات ترتیب داده بود. اما واقعیت دقیقاً برعکس این است. 4 مرد تمام مدت شب را در این زمینه بررسی کردند. رئیس گروه البته آقای مورگان بود. در کنار او میتوان از رابرت بیکون نام برد. نفر سوم جان گیتس بود که مورگان او را قمارباز میدانست و از او چون ابزار استفاده میکرد. و سرانجام نفر 4 آقای شواب بود که به اندازه مجموع بقیه درباره تولید و فروش فولاد علم و اطلاع داشت. جلسه تا صبح طول کشید. وقتی سپیده دمید، مورگان از جای برخاست و کمری راست کرد. تنها یک سوال باقی مانده بود. او پرسید: فکر می‌کنی بتوانی اندرو کارنگی را برای مشارکت دعوت کنی؟ و آقای شواب جواب داد: سعی می‌کنم. مورگان گفت: اگر او را راضی به فروش کنی من حرفی ندارم. تا اینجا همه چیز به خیر و خوشی پیش رفته بود. اما آیا کارنگی حاضر به فروش بود؟ چه مبلغ می‌خواست؟ به نظر شواب 320 میلیون دلار بود. پولش را چگونه می‌خواست؟ نقد، اوراق بهادار یا سهام؟ چه کسی می‌توانست ثلث 1 میلیون دلار نقد را تدارک ببیند؟ در ماه ژانویه در جنگل‌های سنت اندروز وستچستر بازی گلفی در جریان بود. اندرو کارنگی برای محافظت از سرما لباس گرم پوشیده بود و چارلی شواب هم طبق معمول حرف میزد تا روحیه کارنگی را شاداب نگه دارد. اما پیش از آن که این دو در کلبه گرم و راحت کارنگی که از محل بازی فاصله چندانی نداشت بنشینند، کلمه‌ای درباره کار و شغل و حرفه رد و بدل نشد. بعد شواب با همان لحنی که 80 میلیونر را در مجلس ضیافت شام دانشگاه شیفته خود کرده بود با کارنگی سخن گفت. لحظاتی بعد کارنگی روی کاغذ رقم 400 میلیون دلار را نوشت. 320 میلیون دلاری که شواب از قبل خواسته بود و 80 میلیون دلار هم برای ارزشی که به دارایی‌های کارنگی در مدت 2 سال گذشته اضافه شده بود. اما کمی دیرتر در هواپیمایی بر فراز اقیانوس اطلس کارنگی با لحنی اندوهناک خطاب به مورگان گفت: ای کاش 100 میلیون دلار بیشتر مطالبه کرده بودم. حالا یک روزنامه‌نگار انگلیسی بزرگترین خبر اقتصادی جهان را به اکناف عالم مخابره کرد و به هم ملحق شدن غول‌های فولاد جهان را به همه اطلاع داد. رئیس دانشگاه ایل در مصاحبه‌ای اعلام داشت اگر
قانونی برای کنترل تراست ها وجود نشود، در مدت 25 سال در واشنگتن شاهد برپایی امپراتوری جدید خواهیم بود. در این میان شواب 38 ساله پاداش خود را گرفت. او مدیرعامل شرکت جدید و تأسیس شد و این سمت را تا سال 1930 حفظ کرد. ثروت با اندیشیدن جمع می شود. حکایتی که خواندید نمونه روشنی است که نشان می‌دهد میل را می‌توان به معادل فیزیکی آن تبدیل نمود. تشکیلات عظیم شرکت فولاد آمریکا در ذهن یک مرد شکل گرفت. برنامه سازمان دادن به این شرکت و تأمین وجوه مالی مورد نیاز نیز در ذهن همین مرد صورت خارجی گرفت. ایمان، میل، اشتیاق، تصور و مداومت او بود که به شرکت فولاد آمریکا منتهی شد. کوره‌های فولاد و تجهیزات مکانیکی که پس از شکلگیری این شرکت ضمیمه آن شد، شکلی تصادفی داشتند، اما اگر بخواهیم تحلیلی دقیق بکنیم به این نتیجه می‌رسیم که ارزش دارایی‌هایی که به وسیله این شرکت تحصیل شدند به اندازه 600 میلیون دلار افزایش یافتند. به عبارت دیگر، نظر چارلز شواب به علاوه ایمانی که او در اذهان مورگان و دیگران کاشت، سودی حدود 600 میلیون دلار بر جای گذاشتند و این برای یک نظریه صرف رقم بدی نیست. شرکت فولاد آمریکا به یکی از معظمترین و موفقترین شرکت‌های آمریکا تبدیل کردید. هزاران نفر را استخدام کرد، بازارهای جدیدی ایجاد کرد و سودی معادل 600 میلیون دلار به دست آورد. ثروت با اندیشیدن شکل می‌گیرد. میزان این ثروت با توجه به آنچه در ذهن شخص می‌گذرد محدود می‌شود. ایمان محدودیت‌ها را برطرف می‌سازد. این را در برخورد با تمامی مسائل زندگی خود فراموش نکنید. فصل 4. تلقین به خود راه نفوذ بر ذهن نیمه هوشیار. گام سوم به سوی ثروت. تلقین به خود مفهومی است که ارتباطی میان ذهن هوشیار و نیمه هوشیار برقرار می‌سازد. در واقع ارتباطی میان ذهن هوشیار و نیمه هوشیار است. تلقین به خود به خود به ذهن نیمه هوشیار می‌رسد و آن را تحت تأثیر افکار قرار می‌دهد. انسان طوری ساخته شده که می‌تواند به کمک حواس پنجگانه خود دریافتی ذهن نیمه هوشیار را کنترل کند. البته این هرگز بدین معنا نیست که همیشه این کار را می‌کند. در واقع اغلب مواقع آن را اعمال نمی‌کند. به همین دلیل است که می‌بینیم جمع کثیری از مردم در فقر و فلاکت زندگی می‌کنند. حتما به خاطر دارید که ذهن نیمه هوشیار را به زمین حاصلخیز تشبیه کردیم که اگر در آن بذرهای نامطلوب بکاریم و از آن مراقبت نکنیم، علفهای هرز در آن به وفور رشد می‌کنند. تلقین به خود عاملی کنترل کننده است که انسان به کمک آن می‌تواند داوطلبانه ذهن خود را با افکاری خلاق تغذیه کند، همانطور که می‌تواند افکاری با طبیعت مخرب را در زمین حاصلخیز خود کشت نماید. پول را در دستهای خود ببینید و آن را احساس کنید. در آخرین مرحله از اقدامات ششگانه‌ای که در فصل مربوط به اشتیاق شرح دادیم، گفتیم که همه روزه 2 بار به صدای بلند قصد خود را برای تحصیل پول بخوانید و خود را ببینید که به این پول رسیده اید. با طبیعت از این دستورالعمل شما میل خود را مستقیما به ذهن ناهوشیارتان با ایمانی راسخ مخابره می کنید. این گونه در خود عاداتی فکری ایجاد می کنید که می تواند میل و اشتیاق را به معادل پولی آن تبدیل کند. 6 مرحله ای را که در فصل 2 توضیح دادیم بخوانید. آن را دوباره و چند باره مطالعه کنید. دقت به خرج دهید و قبل از آنکه به ادامه مطالب بپردازید به آن احاطه کافی پیدا کنید. آنگاه به دقت تمام 4 دستورالعمل سازمان دادن به نیروی همکاران خود را بخوانید. در این زمینه در فصلی که به زمینه برنامه‌ریزی سازمان یافته اختصاص یافته به تفصیل بحث کرده ایم.
با مقایسه این دو دستورالعمل در میابید که این هر دو کاربرد اصل تلقین به خیشتن را شامل می شود. بنابراین به خاطر داشته باشید وقتی میل خود را از روی نوشته به صدای بلند میخوانید و برانید که ذهنیتی در مورد پول در خود ایجاد کنید، به خاطر داشته باشید که خواندن کلمات تنها بیفایده است، مگر آنکه شما احساس یا هیجان خود را با کلماتتان در هم بیامیزید. ذهن نیمه هوشیار شما تنها نسبت به افکاری واکنش نشان می‌دهد که با احساس و هیجان در هم آمیخته باشد. این حقیقت مهم را در همه فصل‌ها تکرار کرده‌ایم. درک نکردن آن تنها دلیلی است که توضیح می‌دهد چرا بسیاری از کسانی که از روش تلقین به خود استفاده می‌کنند به هدف‌های خود نمی‌رسند. بدانید که کلمات عاری از احساس بر ذهن نیمه هوشیار تأثیر نمی‌گذارند. اگر به ذهن نیمه هوشیار خود نفوذ نکنید، اگر نتوانید افکار و احساسات مورد باور خود را به ذهن نیمه هوشیارتان برسانید، نتیجه مطلوب را نمی‌گیرید. اگر در شروع کار نتوانید احساسات خود را کنترل کنید، ناامید نشوید. به خاطر داشته باشید که در قبال هیچ نصیب شما همان هیچ است. امکان تقلب در کار نیست. حتی اگر هم بخواهید به آن نمی رسید. برای آنکه بر ذهن نیمه هوشیار خود تأثیر بگذارید، باید اصول مطرح شده در کتاب را با جدیت پیگیری کنید. نمی توانید توانایی مطلوبی را به بهای ناچیز به دست آورید. شما و تنها شما باید تصمیم بگیرید که آیا پاداش آنچه را که برایش تلاش می کنید به زحمتش می ارزد یا نه. توانایی استفاده از اصل تلقین به خود تا حدود زیاد بستگی به توانایی تمرکز کردن روز یک میل شخصی دارد، آنگونه که این میل و اشتیاق به وسواس سوزان در شما تبدیل گردد. تقویت تمرکز. هنگام رعایت 6 مرحله مندرج در فصل 2 لازم است از اصل تمرکز استفاده کنید. اجازه بدهید در زمینه تمرکز پیشنهاداتی ارائه کنم. وقتی نخستین گام را برمی‌دارید و بر آن می‌شوید که رقم پولی مورد نظرتان را مشخص سازید، لحظاتی به این رقم بیاندیشید. چشمهایتان را ببندید و بکوشید که ظاهر ذهنیت پول مورد نظر را در ذهن خود ببینید. دست کم روزی یک بار این عمل را تکرار کنید. وقتی این تمرینات را انجام می‌دهید، دستورالعمل‌های ارائه شده در فصل مربوط به ایمان و باور را به کار ببرید. خود را ببینید که پول مورد نظر را به دست آورده اید. در اینجا با حقیقتی روبرو می‌شویم. ذهن نیمه هوشیار هر دستوری را که همراه با ایمان و باور و عقل به او داده می‌شود می‌پذیرد. اما لازم است که این دستورات بارها و بارها به شکل تکرار ارائه شوند تا در ذهن نیمه هوشیار جای بگیرند. اکنون زمان آن رسیده که به طور قانونی ذهن نیمه هوشیار خود را فریب دهید. کاری کنید که ذهنتان باور کند که میتواند پول مورد نظر شما را به دست آورد. کاری کنید که گمان کنید این پول پیشاپیش انتظار شما را میکشد و اینکه ذهن نیمه هوشیار شما باید برای برنامه‌های عملی برای تحصیل پولی که از آن شماست اقدام کند. اکنون اندیشه ای را که در پاراگراف گذشته خواندید به تصویر خود منتقل سازید و ببینید که چگونه به کمک این تصویر می توانید برنامه‌های عملی برای فراهم آوردن پول از طریق تبدیل میل خود به آن ایجاد کنید. منتظر یک برنامه قطعی و 100% مشخص نباشید. مترصد آن نباشید که بیدرنگ به برنامه مشخص برای تبدیل میل خود به پول برسید. به جای آن خود را صاحب آن پول ببینید و مطمئن باشید که ذهن نیمه هوشیار شما برنامه یا برنامه‌های مورد نیاز شما را طراحی خواهد کرد. مترصد این برنامه‌ها باشید و چون آنها را یافتید بیدرنگ آنها را به مرحله اجرا بگذارید. احتمالاً برنامه‌ها به کمک حس ششم به ذهن شما خطور می‌کنند. حالتی الهام بخش دارند. با این الهام رفتاری برخوردی اهرام‌آمیز داشته باشید و به محض دریافت روی آن عمل کنید. در 4مین بخش از اقدامات ششگانه از شما خواستیم برنامه قطعی برای به اجرا گذاشتن میل خود طراحی کنید.
و بیدرنگ آن را به مرحله اجرا بگذارید. باید به همان روش که در پاراگراف قبل توضیح دادیم عمل کنید. زمان تهیه برنامه انباشت پول به استدلال اعتماد نکنید. ممکن است ذهن استدلالی شما تنبل باشد و اگر قرار باشد که تنها به این اعتماد کنید، ممکن است شما را مایوس کند. وقتی پول مورد نظر را در ذهن تصور می کنید و آن را با چشمان بسته در ذهن خود می بینید، به این نکته توجه کنید که می خواهید در ازای تحصیل این پول چه بهایی بپردازید که این نکته بسیار مهمی است. 6 اقدام برای تحریک ذهن نیمه هوشیار. راهنمایی‌های مرتبط با 6 اقدام که در فصل 2 ارائه شده را اکنون خلاصه می‌کنیم. اول، به مکانی آرام بروید. جای مناسبی برای این مهم می‌تواند رخت خواب به هنگام شب باشد. باید در شرایطی قرار گیرید که کسی مزاحم شما نشود. چشمان خود را ببندید و به صدای بلند مبلغ درخواستی را به زبان آورید و محدوده زمانی تعیین شده برای تحصیل این پول را مشخص سازید. ببینید برای کسب این دارایی از چه می‌خواهید مایه بگذارید. وقتی این دستورالعمل را به کار می‌برید، خود را ببینید که این پول را به دست آوردید. مثلا فرض کنید که می‌خواهید تا روز اول ژانویه 5 سال دیگر صاحب $50,000 پول شوید و قصد دارید این مبلغ را در ازای خدمات شخصی و با کار فروشندگی به دست آورید. نوشته شما برای رسیدن به این منظور باید چیزی به قرار زیر باشد. تا اول ژانویه سال 1990 من $50,000 در اختیار خواهم داشت. این پول در زمانهای مختلف و به تدریج به دست من خواهد رسید. برای دستیابی به این پول هرچه بتوانم از خود مایه میگذارم. سعی میکنم بهترین خدمات ممکنه را در کار فروش، مثلا فروش اوراق بیمه، ارائه کنم. من ایمان کامل دارم که این مبلغ پول را به دست میآورم. ایمان من به اندازه‌ای قوی است که همکنون این پول را در برابر چشمانم میبینم. میتوانم آن را با دستهایم لمس کنم. این پول برای انتقال به من مهیاست. برای تحصیل این پول خدمات متقابلی ارائه می دهم. من مترصد برنامه‌ای هستم که راه انباشت این پول را به من نشان می دهد. وقتی این برنامه را به دست آوردم، بر اساس آن رفتار می کنم. دوم، این برنامه را آنقدر در ذهن خود مجسم کنید تا بتوانید در ذهن پولی را که قصد انباشت آن را دارید ببینید. سوم، هدف نوشته شده خود را جایی بگذارید که بتوانید آن را در شب و صبح ببینید. آن را قبل از خواب و بعد از بیدار شدن از خواب ببینید، آنگونه که در خاطره شما سپرده شود. هنگام اجرای این دستورالعمل به خاطر داشته باشید که از اصل تلقین به خود استفاده می کنید و به ذهن نیمه هوشیار خود دستور می دهید. به خاطر داشته باشید که در ذهن نیمه هوشیار تنها نسبت به دستورالعمل‌هایی که با احساس همراه هستند واکنش مثبت نشان می دهند. با این حساب دقت کنید که سفارش به ذهن نیمه هوشیار با احساس همراه باشد. بدانید که ایمان و باور مؤثرترین و قویترین احساسات هستند. از دستورالعمل‌های ارائه شده در فصل ایمان و باور استفاده کنید. ممکن است در نگاه نخست این دستورالعمل‌ها به نظر مجرد و انتزاعی برسد. نگران آن نشوید. از راهنمایی استفاده کنید. مهم نیست که در این مرحله تا چه اندازه غیر عملی به نظر می رسد. مهم این است که اگر این توصیه ها را رعایت کنید، دنیای ثروت و توانگری به روی شما لبخند می زند. سر قدرت ذهنی. اشخاص از روی عادت به نظریه های جدید تردید می کنند، اما با رعایت دستورالعمل‌های ارائه شده شک و تردید شما به باور تبدیل می شود که به شکل ایمان مطلق متبلور می گردد.
به اعتقاد بسیاری از فلاسفه انسان سرنوشت دنیوی خود را مقدر می سازد، اما این فلاسفه به ندرت توضیح دادند که چرا انسان از این توانمندی برخوردار است. دلیل اینکه انسان می تواند به این مهم دست یابد و به ویژه می تواند موقعیت مالی خود را مشخص سازد در این فصل به طور کامل توضیح داده شده است. انسان می تواند ارباب خیشتن و مسلط بر محیط خود گردد، زیرا می تواند بر ذهن نیمه هوشیار خود تأثیر بگذارد. تبدیل اشتیاق به پول مستلزم استفاده از تلقین به خود و تحت تأثیر قرار دادن ذهن نیمه هوشیار است. سایر اصول در نهایت ابزاری هستند که می توان به کمک آن تلقین به خود را به کار برد. این نکته را به ذهن خود بسپارید. این گونه از نقش مهم اصل تلقین به خود برای رسیدن به هدف خود مطلع می شوید. پس از خواندن همه کتاب مجدداً به این فصل برگردید و در ذهن و در عمل این دستورالعمل را رعایت کنید. این فصل را همه شب به صدای بلند بخوانید. متقاعد شوید که تلقین به خود اصل سالم است و می تواند انتظارتان را برآورده سازد. هنگام خواندن این فصل از کتاب زیر کلمات و جملات مهم را خط بکشید. این اقدام به درک بهتر مطالب کتاب کمک می کند و شما در شرایطی قرار می گیرید که از اصول مربوط به موفقیت به کاراترین شکل خود استفاده کنید. فصل 5. دانش تخصصی. هر بدبیاری، هر شکست و هر دلشکستگی با خود به همان اندازه یا بیشتر امتیازی مثبت دارد. گام 4 به سوی ثروت. ما با دو نوع دانش عمومی و تخصصی روبرو هستیم. دانش عمومی بدون توجه به اندازه و تنوع آن نقش چندانی در تحصیل ثروت بازی نمی کند. دانشکده‌ها در دانشگاه‌های بزرگ در مجموع همه دانش‌های بشری را در خود نگاهداری می‌کنند. با این حال اغلب اساتید دانشگاه‌ها از بضاعت مالی خوبی برخوردار نیستند. دانش به خودی خود اسباب تنعم نمی‌شود مگر آنکه به کمک برنامه‌های عملی مشخص این دانش سازمان بگیرد و سمت هدف قطعی کسب درآمد هدایت شود. بی توجهی به این حقیقت علت سردرگمی میلیون ها نفر انسانی بوده است که گمان می کنند دانش قدرت است. هرگز چنین چیزی نیست. دانش در نهایت قدرتی بالقوه است و تنها زمانی به قدرت بالفعل تبدیل می شود که آن را به شکل برنامه قطعی در راستای هدفی معین هدایت کنیم. در واقع این همان حلقه گم شده است که در تمام نظامات آموزشی آن را میابیم و میبینیم که مؤسسات آموزشی در آموزش‌های خود در این باره که چگونه سازمان بگیرند و از دانش خود استفاده کنند ناکام میمانند. بسیاری به اشتباه گمان میکنند که چون هنری فورد آموزش رسمی چندانی ندیده بود به آموزش اعتقادی نداشت. کسانی که این اشتباه را می‌کنند متوجه معنای آموزش نیستند. کلمه آموزش در زبان انگلیسی از یک کلمه لاتین اقتباس شده که مفهوم اطلاع از درون را تداعی می‌کند. انسان تحصیل کرده لزوماً کسی نیست که دانش عمومی و تخصصی زیادی دارد. انسان تحصیل کرده کسی است که ذهنش را وسعت بخشیده و به کمک آن میتوان به خواسته خود برسد. میتواند بی آنکه حقوق دیگران را زیر پا بگذارد به آنچه میخواهد دست یابد. جاهلی که موفق شد. در سالهای جنگ جهانی اول روزنامه شیکاگو ضمن چاپ مقالاتی آقای هنری فورد را انسانی جاهل معرفی کرد. آقای فورد اعتراض کرد و سرانجام روزنامه شیکاگو را به خاطر این افترا مورد پیگرد قانونی قرار داد. در دادگاه وکیل مدافع روزنامه شیکاگو آقای فورد را به جایگاه شهود فراخواند تا بیسواد بودن او را ثابت کند. وکیل مدافع از آقای فورد سوالات متعددی کرد.
هدف او در تمامی موارد این بود که ثابت کند که با آنکه آقای فورد در زمینه تولید اتومبیلی اطلاعات تخصصی فراوان دارد، مردی بیسواد و جاهل است. از جمله از آقای فورد پرسید بندیکت آرنولد که بود. انگلیسی ها برای سرکوب شورش سال 1876 چند سرباز به آمریکا فرستادند. هنری فورد در پاسخ به این آخرین سوال جواب داد: از تعداد دقیق آنها خبر ندارم، اما شنیدم شمارشان به مراتب بیش از کسانی بود که جان سالم به در بردند و به انگلستان برگشتند. و سرانجام آقای فورد که از این طرز سوال کردن آنها خسته شده بود، در پاسخ به یک سوال توهین‌آمیز در حالی که انگشتش را به جانب وکیلی که این سوال را کرده بود اشاره رفت، گفت: اگر بخواهم به این سوال احمقانه و سایر سوالاتی که از من پرسیدید جواب دهم، باید به شما بگویم که من روی میز کارم دکمه‌های برقی متعددی دارم و میتوانم با فشار دادن آنها هر سوالی را که در ارتباط با شغلم به آن نیاز دارم مخابره کنم. من کسانی را در استخدام دارم که می توانند به همه سوالات من پاسخ بگویند. ممکن است به من بگویید چرا باید مترصد اطلاعات کلی و عمومی شوم و حال آنکه کسانی را دارم که می توانند مرا در پاسخ دادن به سوالات درباره کارم یاری دهند. مسلماً پاسخ فورد منطقی بود. این پاسخ وکیل را خلع اصلاح کرد. همه حاضرین در دادگاه فهمیدند که این جواب پاسخ یک انسان جاهل نیست، بلکه پاسخ کسی است که علم و اطلاع فراوان دارد و به حساب تحصیل کرده است. باسواد کسی است که می‌داند جوابهایش را از کجا بگیرد. باسواد کسی است که می‌داند چگونه علم و اطلاع خود را به برنامه‌های مشخص عملی تبدیل نماید. هنری فورد به همه اطلاعات تخصصی مورد نیازش دسترسی داشت. این گونه بود که او به یکی از ثروتمندترین مردان آمریکا مبدل شد. لزومی به این نبود که آقای فورد همه اطلاعات را خودش داشته باشد. می توانید همه اطلاعات تخصصی مورد نیاز خود را فراهم آورید. قبل از حصول اطمینان از اینکه می توانید میل و اشتیاق را به معادل پولی آن تبدیل کنید، باید در زمینه کارتان اطلاعات تخصصی کافی داشته باشید. ممکن است به دانش تخصصی بیشتری که خود می توانید داشته باشید احتیاج داشته باشید. در این صورت باید کمبود اطلاعاتی خود را با گروه صاحب نظران و اندیشمندان جبران کنید. انباشت ثروت مستلزم قدرت است و قدرت از دانش تخصصی سازمان یافته حاصل می شود. اما این دانش لزوماً نباید در محدوده ذهنی کسی که می خواهد به این هدف برسد ثابت شده باشد. در نتیجه می بینید کسانی که مایل به کسب درآمد و ثروت هستند اما خود از دانش تخصصی لازم بی بهره اند، نباید مایوس شوند. بدانیم که گاه اشخاص از عقده حقارت رنج میبرند، زیرا خود را تحصیل کرده و آموزش دیده نمیپندارند. کسی که بتواند گروه متخصصین مورد نیاز را دور هم گرد آورد و آنها را سازمان دهد، خود انسانی آموزش دیده و تحصیل کرده است. فراموش نکنیم که توماس ادیسون تنها 3 ماه به مدرسه رفت. او بیسواد نبود و در فقر نمرد. هنری فورد بیش از 6 سال به مدرسه نرفت اما به مردی ثروتمند تبدیل گردید. اطلاعات تخصصی از جمله فراوانترین و ارزانترین خدماتی هستند که می توانید به آن دست یابید. اگر به این گفته شک دارید، میزان حقوق اساتید دانشگاه ها را مطالعه کنید. راه خرید دانش را بیاموزید. قبل از هر چیز تصمیم بگیرید به چه دانشی نیاز دارید و چرا آن را می‌خواهید. تا حدود زیاد هدف شما در زندگی که در راستای آن حرکت می‌کنید، نوع دانش مورد نیاز شما را مشخص می‌سازد. پس از آنکه این را مشخص کردید، باید اطلاعات دقیقی درباره منابع دانش به دست آورید. از جمله مهمترین اینها عبارتند از 1.
تجربه و آموزش شخصی. 2. تجربه و آموزش موجود در دیگران. 3. کالج ها و دانشگاه ها. 4. کتابخانه ها. در مورد اخیر بدانید که دانشی که تاکنون در جهان ایجاد شده در کتاب ها مندرج هستند. 5. دوره های آموزش تخصصی. باید دانش را سازمان دهید و آن را استفاده کنید. باید از دانش برای رسیدن به هدف مشخص استفاده کرد و از برنامه‌های عملی کمک گرفت. 5. دوره های آموزشی تخصصی. باید دانش را سازمان دهید و آن را استفاده کنید. باید از دانش برای رسیدن به هدف مشخص استفاده کرد و از برنامه‌های عملی کمک گرفت. دانش اگر به سوی هدفی ارزشمند هدایت نشود، بی ارزش است. اگر می خواهید در مدارس و دانشگاه ها درس بخوانید، قبلا مشخص سازید که این دانش را برای چه می خواهید، برای چه مترصد این دانش هستید. آنگاه ببینید که این دانش را از کجا می توانید به دست آورید. باید منابع قابل اعتماد پیدا کنید. انسان‌های موفق هرگز در تحصیل دانش تخصصی در ارتباط با هدف خاصشان متوقف نمی‌شوند. اشخاصی که موفق نیستند اغلب به اشتباه گمان می‌کنند که کسب دانش و اطلاعات با پایان یافتن دوره‌های رسمی آموزش در مدارس و دانشگاه‌ها به پایان می‌رسد. حقیقت این است که رفتن به مدرسه و درس خواندن برای کسب اطلاعات عملی کار چندانی صورت نمی‌دهد. بدانیم که قانون روزگار ما داشتن تخصص است و این نکته است که آن را رابرت مر، مدیر سابق دانشگاه کلمبیا، به آن اشاره می‌کند. نیاز به متخصصی. اغلب شرکت‌ها در جستجوی کسانی هستند که در زمینه‌هایی متخصص باشند. فارغ التحصیلان دانشکده‌های مدیریت بازرگانی، داشتن اطلاعات تخصصی در حسابداری و آمار، انواع مهندسین، روزنامه‌نگاران، آرشیتکت‌ها، شیمیدانها و نیز مدیران برجسته و اشخاص پویای طبقات بالا. کسی در محیط دانشگاه فعال بوده که شخصیتی داشته که میتواند با اشخاص مختلف کنار بیاید و کارهای مختلفی را انجام دهد، در مقایسه با دانشجوی درسخوانی که صرفاً در درس خواندن موفق بوده است، هواخواهان بیشتری دارد. بسیاری از افرادی با این مشخصات به مدارج و مشاغل سطح بالا رسیدند. صاحب یکی از بزرگترین شرکت‌های آمریکا طی نامه‌ای که به آقای مور نوشت درباره افراد مورد نیازش چنین میگوید: ما به کسانی علاقه‌مندیم که بتوانند در کار مدیریت پیشرفت‌های استثنایی داشته باشند. به همین دلیل به کیفیاتی مانند منش، شخصیت، ذکاوت و فراست بیش از زمینه آموزش بها می‌دهیم. پیشنهاد کارورزی. آقای مور با توجه به شرایط پیشنهاد کرد که دانشجویان در ادارات، فروشگاه‌ها و صنایع در مدت تعطیلات تابستانی خود کارورزی کنند. آقای مور معتقد بود هر یک از دانشجویان کالج باید پس از 2 یا 3 سال تحصیل حرفه قطعی آینده خود را انتخاب کنند و اگر تاکنون بی هدف و سرگردان رشته‌های غیر تخصصی را طی کردند، در کار خود تجدید نظر کنند و از ادامه تحصیل در رشته‌های نامناسب دست بکشند. او معتقد بود که کالج‌ها و دانشگاه‌ها باید نیازهای تخصصی حرفه‌ها و مشاغل موجود را برآورده سازند و مؤسسات آموزشی مسئولیت مستقیمی در زمینه راهنمایی‌های حرفه‌ای بر عهده گیرند. یکی از مطمئن‌ترین منابع کسب دانش برای اشخاص نیازمند به آموزش‌های تخصصی شرکت در مدارس و کالج‌های شبانه است که در اغلب شهرهای بزرگ موجود است. در آمریکا و در بسیاری از کشورهای دیگر
آموزش‌های مکاتبه‌ای بسیار گسترش یافتند و به ویژه در زمینه‌هایی که امکان آموزش مکاتبه‌ای فراهم است، فعالیت گسترده‌تری مشاهده می‌شود. یکی از مزایای طی دوره‌های آموزش در منزل انعطاف پذیری این برنامه هاست. وجود انعطاف در زمان مطالعه به شخص امکان می‌دهد که در ساعات فراغت خود مطالعه کند. نقطه نظر جالبی که نتیجه نیکو داد. اکنون اگر موافقید مثالی بزنیم. فروشنده‌ای در یک خاربار فروشی کار می‌کرد. شغلش را از دست داد. او که در زمینه دفترداری و حسابداری اطلاعات اندکی داشت، در یک دوره حسابداری کوتاه مدت شرکت کرد تا با آخرین علم و اطلاع موجود در این حرفه آشنا شود. شخصیت مورد اشاره ما تصمیم گرفت که برای خودش کار کند. او قبل از هر کس به سراغ خاربار فروشی رفت که سابقاً برای او کار میکرد. بعد از امضای قرارداد با او، با بیش از 100 کسبه برای رسیدگی به دفاتر مالی آنها قراردادی امضا کرد. نظر او به اندازه‌ای عملی بود که اقدام به ایجاد واحدهای حسابرسی سیار کرد. وانتباری تهیه دید و آن را به دستگاه‌های پیشرفته مجهز کرد. این شخص در حال حاضر ناوگانی از ونهایی دارد که روی آن عملیات دفترداری بسیاری از واحدهای تجاری را انجام می‌دهد. او جمع کثیری را استخدام کرده است و در ازای خدمات خود پول ناچیزی دریافت می‌کند. دانش تخصصی در کنار قوه تخیل تنها چیزهایی بودند که این شخص را موفق ساختند. در سال گذشته مالیات بر درآمد پرداختی این شخص در برابر مالیاتی بود که صاحب فروشگاهی که او زمانی برایش کار میکرد پرداخت نمود. می توانم به نقطه نظر دیگری اشاره کنم که به درآمدی بیش از این منجر گردید. اشاره من به فروشنده است که دست از فروشندگی کشید و به دفترداری مشغول شد. وقتی این پیشنهاد را به او کردم، آهی کشید و گفت نظر جالبی است، اما چگونه آن را به پول تبدیل کنم؟ به عبارت دیگر، او نمیدانست که چگونه دانش دفترداری خود را به بازار ارائه کند. حالا مسئله دیگری ایجاد شده بود که باید آن را حل می کردیم. دفترچه جالبی تدارک دیدیم که در آن درباره امتیاز نظام جدید دفترداری به تفصیل بحث شده بود. صفحات دفترچه را به دقت تایپ کردند. ارائه این کتاب با اطلاعات موجود در آن به اندازه‌ای جالب بود که دیری نگذشت که دفتردار ما بیش از حد توانایی خود مشتری جلب کرده بود. برنامه رسیدن به شغل ایدئال. در سراسر کشور هزاران نفر زندگی می کنند که به خدمات یک متخصص در امور تجارت که بتواند در کار بازاریابی خدمات شخصی مؤثر واقع شود احتیاج دارند. ماجرایی که شرح می دهم به دلیل یک ضرورت ایجاد شد، اما کار تنها به ارائه خدمت به یک نفر تمام نشد. زنی که به این کار همت کرد قوه تخیلی قوی داشت. او در این ساخته و پرداخته ذهن خود حرفه جدیدی را میدید که به هزاران نفر کسانی که به بازاریابی عملی برای خدمات شخصی خود احتیاج داشتند خدمت کند. این خانم در پی موفقیت فوری در نخستین برنامه برای بازاریابی خدمات شخصی به تهیه راه حلی برای مشکل مشابهی که پسر تازه فارغ التحصیلش به آن روبرو بود پرداخت. پسر این خانم به رغم همه تلاش‌های خود نمی‌توانست خریداری برای خدمات خود بیابد. برنامه‌ای که این مادر برای پسرش تدارک دید یکی از جالبترین برنامه‌هایی است که تا به حال دیدم. این دفترچه از 50 صفحه به زیبایی تمام تایپ شده تشکیل می‌شد که در آن اطلاعات طبقه بندی شده درباره توانایی‌ها، تحصیلات و تجارب پسرش درج شده بود. اطلاعات گسترده دیگری نیز در همین ارتباط فراهم آمده بود. او در این کتاب شرح کاملی از شغلی را که پسرش طالب آن بود ارائه داد. در
کنار آن تصویری زیبا از برنامه‌ای که او برای رسیدن به این موفقیت در نظر داشت ترسیم شده بود. تهیه این دفترچه هفته‌ها وقت گرفت. در تمام این مدت تقریباً همه روزه مادر پسرش را به کتابخانه‌ها می‌فرستاد تا اطلاعاتی در مورد فروش خدماتش تهیه کند. او همچنین پسرش را به سراغ تمام رقبای کارفرمای احتمالی او می‌فرستاد تا از آنها اطلاعاتی حیاتی درباره روش‌های کاری که برای تهیه این برنامه از اهمیت فراوان برخوردار بود تهیه کند. وقتی کتابچه تهیه شد، حاوی پیشنهادات بسیار جالبی برای استفاده و سود کارفرمای احتمالی در بر داشت. مجبور نیستید که از صفر شروع کنید. ممکن است کسی بپرسد که چرا باید برای یافتن یک شغل و حفظ آن این همه زحمت کشید. جواب ساده ای دارد. درست انجام دادن کارها هرگز مشکلی ایجاد نمی کند. برنامه ای که این مادر برای فرزندش تهیه کرد به او کمک نمود تا او به شغل مورد نظرش برسد. در واقع این پسر در همان نخستین مصاحبه استخدامی خود به کار دعوت شد. از آن گذشته مطلبی که بیش از حد اهمیت دارد این بود که پسر مجبور نشد که از صفر شروع کند. او به جای اینکه از پایین ترین رده سازمانی شروع کند، از سطح مدیریت میانه و با حقوق در سطح مدیران شروع کرد. آیا هنوز میپرسید که چرا باید این همه زحمت را به خود هموار نمود؟ شروع کردن از پایین ترین رده سازمان و صعود در این سلسله مراتب به نظر ساده می رسد. اما مسئله اینجاست که بسیاری از کسانی که از پایین ترین رده سازمان شروع می کنند هرگز آنقدر رشد نمی کنند که دیگران به هنر و درایت آنها پی ببرند و به همین دلیل در رده پایین سازمان باقی می مانند. از طرف دیگر بدانید که چشمانداز شغلی در رده‌های پایین سازمانی آنقدرها دلگرم کننده و روشن نیست. اشتیاق را در شخص می‌کشد. وقتی از پایین ترین رده‌های سازمانی شروع می‌کنیم، چنان اسیر کارهای یک نواخت می‌شویم که هرگز به ذهن ما نمی‌رسد می‌توانیم آن را کنار بگذاریم. به همین دلیل است که می‌گویم بهتر است به جای شروع از قعر سازمان از یکی دو پله بالاتر شروع کنیم. وقتی در رده‌های بالاتر قرار می‌گیریم، پیشرفت دیگران را می‌بینیم، فرصت‌های مناسب را درک می‌کنیم و آنها را استفاده می‌نماییم. از نارضایتی به سود خود استفاده کنید. دان هالپین نمونه جالبی است که می‌توانیم به او اشاره کنیم. وقتی هالپین در کالج درس می‌خواند، مدیر تیم فوتبال بسیار مشهور نوتردام بود. او کالج را در زمانی نامناسب به پایان رساند. حدود دهه 1930 بود. در شرایط کسادی عظیم پیدا کردن شغل بسیار دشوار بود. او توانست بر اساس دریافت کمیسیون به کار فروش سمعک الکتریکی اقدام کند. هر کس می توانست چنین کاری بکند و این را هالپین به خوبی می دانست. اما همین موقعیت درهای فرصت مناسب را به روی او گشود. تقریباً 2 سال تمام او به کاری ادامه داد که به آن راغب نبود و اگر برای این نارضایتی خود کاری صورت نداده بود هرگز نمی توانست خود را از شر آن خلاص کند. او ابتدا تصمیم گرفت که در مقام دستیار مدیر فروش شرکتش سرگرم به کار شود. در گرفتن این شغل موفق شد. همین یک قدم حرکت به سمت بالا او را به اندازه‌ای ترفیع داد که بتواند از فرصت‌های مناسب دیگری که وجود داشتند با خبر گردد. او در جایی قرار گرفت که فرصت مناسب هم می‌توانست او را بیابد. دان هالپین در کار فروش سمعک به قدری موفق عمل کرد که آقای اندروز مدیرعامل شرکت دیکتوگراف که در واقع رقیب شرکتی بود که هالپین در آن کار می‌کرد در صدد برآمد اطلاعاتی درباره او که شرکت دیکتوگراف را از بسیاری از مشتریانش محروم ساخته بود به دست آورد. اندروز دان هالپین را به همکاری دعوت کرد و در همان نخستین جلسه گفتگو
هالپین مدیر فروش شرکت او شده بود. آقای اندروز برای آزمودن توانایی‌های هالپین به مدت 3 ماه به فلوریدا رفت و به هالپین فرصت داد تا در کار جدید خود غرق شود، اما او غرق نشد. او در این کار به اندازه‌ای موفق گردید که به سمت معاون مدیرعامل شرکت انتخاب شد و این کاری بود که به ندرت کسی با تجربه کمتر از 10 سال می توانست به آن دست یابد. اما هالپین در مدتی کمی بیش از 6 ماه به این مهم نائل آمده بود. نکته مهمی که می‌خواهم به آن تاکید کنم این است که اگر بخواهیم می توانیم به مناصب بالا و مسئولیت‌های درخور توجه برسیم، همانطور که می توانیم در صورت تمایل در قعر سازمان خود باقی بمانیم. نقش مهم همکاران. در اینجا می‌خواهم به نکته دیگری اشاره کنم و آن این که موفقیت و شکست ناشی از عادت هستند. من کمترین تردیدی ندارم که همکاری نزدیک هالپین با بزرگترین مربی فوتبال آمریکا در او اشتیاقی کاشت که او را بلند آوازه کرد. اعتقاد من به این نظریه که همکاران در شکست و موفقیت افراد نقش حیاتی دارند به خوبی در مورد پسرم بلر که میخواست با دان هالپین برای تصدی شغلی مذاکره کند روشن می شود. آقای هالپین در شروع کار به پسرم حقوقی را پیشنهاد کرد که او 2 برابر آن را با کار برای سایر شرکت‌های رقیب به دست می آورد. من به پسرم توصیه کردم که این شغل را بپذیرد، زیرا معتقد بودم که همکاری نزدیک با کسی که هرگز با سختی‌ها و مصائب کنار نمی آید خود سرمایه‌ای است که هرگز نمی‌توان آن را به وسیله پول ارزیابی کرد. با دانش تخصصی نقطه نظرهایتان را شکوفا کنید. خانمی که برنامه فروش خدمات شخصی را برای پسرش تهیه کرد، اکنون از سرتاسر کشور برای تهیه کتابچه‌های مشابه برای کسانی که می‌خواهند خدمات شخصی خود را به بازار ارائه دهند، سفارشات متعدد دریافت می‌کند. نباید تصور نمود که برنامه او صرفاً شامل تهیه یک برنامه فروش زیرکانه برای اشخاصی است که می‌خواهند در ازای کاری که از آنها ساخته است پول بیشتری دریافت کنند. در واقع این خانم نه تنها به منافع مشتریان خود علاقه‌مند است، بلکه به منافع کسانی که خریدار این خدمات می‌شوند نیز بهای فراوان می‌دهد. بنابراین برنامه‌های خود را طوری تدارک می‌بیند که کارفرما ارزش کامل پول اضافی را که می‌پردازد دریافت می‌کند. اگر شما خیالی در سر دارید و می‌خواهید برای خدمات شخصی خود درآمد بیشتری به دست آورید، می‌توانید از این پیشنهاد به عنوان یک نیروی محرک استفاده کنید. می‌توانید درآمدی نصیب خود سازید که در مقایسه از درآمد متوسط دکترها، وکلا و مهندسینی که سالها در کلاس درس خوانده‌اند بیشتر است. قیمت مشخصی برای نقطه نظرهای سالم وجود ندارد. در پس همه نقطه نظرها دانش تخصصی نهفته است. متاسفانه برای کسانی که نمی‌توانند به تنعم و ثروت برسند، دانش تخصصی به سادگی قابل تحصیل است. اگر شما دارای قوه تخیل و تصور هستید، این فصل احتمالاً به شما نقطه نظری داده که برای ترویج کسب ثروتی که با آن علاقه‌مند هستید کافی است. توجه داشته باشید که نقطه نظر مسئله اصلی است. دانش تخصصی را میتوان در هر گوشه‌ای یافت. در اینجا بخش دوم کتاب بیاندیشید و ثروتمند شوید به پایان میرسد. اگر این بخش براتون مفید بوده لطفاً لایک کنید و برای دوستانتون ارسال کنید. تا درودی دیگر، بدرود.